درود و عشق به دوستان عزیزم. امیدوارم که حال دلتون عالی باشه. آموزش این کیف صدفی زیبا رو آماده کردم که من برای این کیف از حدوداً 270 گرم نخ کاغذی و قلاب شماره 3.5 استفاده کردم. کیف بسیار سبک و جادار و خوبیه. از مگنت استفاده کردم برای باز و بسته کردن این کیف. میتونیم بند چرمی استفاده کنیم ولی من بندشو خودم بافتم. میریم با هم دیگه آموزش این کیف زیبا رو داشته باشیم. حلقه جادویی میزنیم. حلقه جادویی یا اینکه اگه آسون‌تر باشه برامون زنجیره میزنیم. من 7 تا زنجیره میزنم. اول یک گره خفت زدم، بعد 7 تا زنجیره. 1 2 3 4 5 6 و 7. 7 تا زنجیره زدم و میایم با بست به این زنجیره اولی وصل میکنیم. خب 3 تا زنجیره میزنیم به عنوان اولین پایه بلندمون. بعد میایم 14 تای دیگه پایه بلند توی این حلقه‌ای که ایجاد شده میبافیم که با این 3 تا زنجیره بشه 15 تا پایه بلند. این نخ هم حین کار مخفی میکنیم. پس میرم 14 تا زنجیرمو میبافم و برمیگردم. خب من 14 تا پایه بلند بافتم که با این 3 تا زنجیره که حکم اولین پایه بلندمون رو داشت شد 15 تا پایه بلند. الان میام با بست به این 3 تا زنجیره بالایی وصل میکنم. میریم برای رج دوم. 3 تا زنجیره میبافیم که در حکم یک پایه بلنده. توی این رج روی هر کدوم از این پایه ها باید 2 تا ببافیم. یعنی این 15 تا پایه‌مون باید تبدیل بشه به 30 تا. خب این اولیش همونجا یه دونه دیگه میبافیم. بعد میریم روی هر کدوم از این پایه ها این 2 تا پایه بلند میبافیم. 1 2. توی بعدی هم 2 تا. 1 2. و بعدی هم 2 تا. اینو تو آخر کار ادامه میدیم، یعنی روی هر کدوم 2 تا پایه بلند میبافیم. خب به آخر رج رسیدیم. توی این رج پایه هامون شد 30 تا پایه بلند. الان بست میزنیم روی زنجیره سوم. خب برای شروع رج 3 دوباره میایم 3 تا زنجیره میزنیم. یه دونه زنجیره هم میزنیم اضافی به عنوان فاصله. پس شد 4 تا زنجیره. میایم روی پایه بعدی. ببینین روی پایه بعد یه دونه پایه بلند میبافیم. دوباره یه زنجیره روی پایه بعد یه دونه پایه بلند. دوباره یه زنجیره روی پایه بعد یه دونه پایه بلند. یه زنجیره روی پایه بعد یه دونه پایه بلند. اینو تو آخر رج ادامه میدیم و برمیگردیم. خب به پایان رج سوم رسیدیم. دوباره 30 تا پایه بلند داریم با یه دونه فاصله. یه زنجیره به عنوان فاصله. میریم بست رو روی زنجیره سوم میزنیم. خب الان میخوایم رج چهارم رو شروع کنیم. با بست خودمون رو میرسونیم به وسط این فضا. اینجا 3 تا زنجیره میزنیم که حکم یک پایه بلنده. همونجا یه دونه پایه بلند دیگه هم میبافیم. پس توی این رج توی این فضاها 2 تا پایه بلند میبافیم. 1 2. دوباره فضای بعدی 2 تا پایه بلند. 1 2. فضای بعدی 2 تا پایه بلند. توی هر فضا 2 تا پایه بلند میبافیم تا انتهای رج. اینطور پایه بلندامون داره اضافه میشه.
خب به پایان رج 4 رسیدیم که اینجا پای بلندامون شد 60 تا. میایم به روی این زنجیره سومی یه دونه بست میزنیم و کارمون رو به پشت برمیگردونیم. الان میایم از اینجا ببینید این قسمتی چی از بعدش میشماریم 12 تا از این پایه ها رو رد میکنیم به این طرف. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. این 12 روی 13 با مارکر علامت میذاریم. یه بار دیگه توضیح بدم. وقتی بست زدیم کار رو برگردوندیم. الان میایم از این سمت 12 تا پایه میشماریم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. روی 13 با مارکر علامت میزنیم. بعد همون جایی که هستیم یه دونه پایه کوتاه میبافیم. به این سمت دیگه الان میخوایم ببافیم. میایم اینجا یه دونه پایه کوتاه میبافیم. سه تای دیگه هم میبافیم پایه کوتاه، یعنی توی هر پایه یه دونه پایه کوتاه. این دومین پایه کوتاه، این 3، این 4. پس شد 4 تا پایه کوتاه ما بافتیم. بعدی رو یعنی پنجمی رو ما جفت میبافیم، یعنی 2 تا پایه کوتاه توی یه دونه پایه کوتاه. دوباره 4 تا تک، 1 2 3 و 4. پنجمی جفتی یعنی 2 تا پایه کوتاه توی یه خونه میبافیم. دوباره 4 تا تکی، 1 2 3 4. پنجمی رو جفتی میبافیم. 1 2. اینو ادامه میدیم تا برسیم به مارکر. خب ببینید داریم به آخر رج نزدیک میشیم. الان من 4 تا تکه جفتی رو بافتم. الان تا پایان رج 1 2 3 تا پایه کوتاه هست که این رو میبافیم. 1 2. این مارکر رو هم بیرون میاریم و سومی رو هم میبافیم. 3. خب الان یه زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم به این سمت. همونجا توی پایه اول میایم یه پایه کوتاه میبافیم و یک زنجیره که این حکم یک پایه بلند رو داره. بعد یه زنجیره به عنوان فاصله نخ دور قلاب یه پایه رد میکنیم، روی پایه دومی یه دونه پایه بلند میبافیم. دوباره یه زنجیره، یه پایه رد میکنیم، روی پایه بعدی یه دونه پایه بلند میبافیم. دوباره یه زنجیره، یه پایه رها، توی بعدی یه دونه پایه بلند، یه زنجیره، یه پایه رها، توی بعدی پایه بلند. اینو تا آخر رجمون ادامه میدیم و برمیگردیم. خب به پایان رجمون رسیدیم. ببینید اینو هم رها میکنیم و توی آخری یه دونه پایه بلند میبافیم. الان رج 6 تموم شد، داریم میریم برای رج 7. یک زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم. روی اولی یه دونه پایه کوتاه میبافیم اینجا. توی این فضا هم یه دونه پایه کوتاه. دوباره میریم روی این پایه بلند و یه پایه کوتاه
توی این فضا هم یه دونه پایه کوتاه. دوباره روی این پایه بلند و یه پایه کوتاه، توی این فضا هم یه دونه پایه کوتاه. تا آخر رج به همین منوال پیش میریم و کارمون رو ادامه میدیم. دوستان اگه کارمون هم اینطوری شد اشکالی نداره، چون با اتوی بخار صاف میشه. پس میریم رج 7 رو کامل میکنیم و برمیگردیم. خب دوستان رسیدیم به انتهای رج 7. ببینین اینجا 2 تا زنجیره داریم و یه دونه پایه کوتاه که این یه پایه کوتاهش و یه دونه از زنجیره حکم پایه بلند رو داره، اینم به عنوان فاصله است. خب روی این زنجیره یه دونه پایه کوتاه میبافیم، روی این زنجیره که مال این پایه کوتاه هست که حکم پایه بلند رو هم داره یه دونه پایه کوتاه زنجیره میزنیم و کار رو برمیگردونیم. الان میخوایم رج 8 رو با هم دیگه شروع کنیم. این بعد از اینکه اتو بخار بخوره کاملا صاف میشه. خب رج 8 همونجا توی این پایه یه دونه پایه کوتاه میبافیم، 2 تا زنجیره میزنیم، 1 2، یه پایه رد میکنیم، روی پایه بعدی 2 تا پایه بلند میبافیم، 1 2، همونجا 2 تا زنجیره میزنیم و توی همون خونه که 2 تا پایه بلند بافتیم 2 تای دیگه پایه بلند میبافیم، 1 2 شد. 2 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره، 2 تا پایه بلند. خب نخ دور قلاب یه پایه رد میکنیم، ببینید این پایه رد میکنیم، توی بعدی یه دونه پایه بلند میبافیم. دوباره نخ سر قلاب یه پایه رد میکنیم، توی بعدی 2 تا پایه بلند، 1 2، 2 تا زنجیره، همونجا 2 تا پایه بلند، 1 2، دوباره یه پایه رها میکنیم، پایه بعدی پایه بلند، دوباره یه پایه رها، پایه بعدی 2 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره، 2 تا پایه بلند میبافیم و این کار رو تا آخر رجمون ادامه میدیم. این 1، اینم 2. پس شد یه دونه رها، بعدی پایه بلند، دوباره یه دونه رها، بعدی 2 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره، 2 تا پایه بلند میریم میبافیم و برمیگردیم. خب عزیزان به انتهای رج 8 که رسیدیم، ببینید یه پایه بلندم روی این پایه کوتاه آخر میزنیم، یه زنجیره میزنیم، یعنی رجمون با پایه بلند تموم میشه. یه زنجیره میزنیم و کارمون رو برمیگردونیم. الان میخوایم رج 9 رو با هم دیگه شروع کنیم. خب روی پایه بلند اول ببینید اینجا یه دونه پایه کوتاه میبافیم، یه زنجیره میزنیم که این حکم یه دونه پایه بلند رو داره. میریم داخل این حلقه، این 2 تا زنجیره‌ای که بین این پایه بلندها هست، میریم اینجا 3 تا پایه بلند میبافیم، 1 2 3، 2 تا زنجیره میزنیم، 1 2، همونجا 3 تا پایه بلند دیگه هم میبافیم، 1 2 3. خب بعد میریم روی این پایه بلندی که بین اینا بافتیم یه دونه پایه بلند ساده میبافیم. دوباره میریم وسط این 2 تا زنجیره که بین این پایه بلندا هست، 3 تا پایه بلند، 1 2
3 2 تا زنجیره، دوباره همونجا 3 تا پایه بلند میبافیم. 1 2 و 3. روی این پایه بلندی هم که بین این صدفیا هست، ببینید اینجا یه دونه پایه بلند ساده میبافیم. اینم از نمای کارمون. اینجا وسط این حلقه 3 تا پایه بلند، 2 تا زنجیر، 3 تا پایه بلند. روی سر این پایه بلندی هم که بین اینا هست یه دونه پایه بلند میبافیم. دوباره اینجا 3 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره، 3 تا پایه بلند. اینجا هم پایه وسطشون اینا، این پایه بلندی که بین اینا هست یه دونه پایه بلند ساده میبافیم. این کار رو تا آخر رج ادامه میدیم و برمیگردیم. خب به آخر رج رسیدیم. آخر رج پایه بلندی رو که بعد بزنیم روی این زنجیره دوم میزنیم. یه زنجیره میزنیم، کارمون رو برمیگردونیم. این رج دهم هست. روی این پایه بلند یه دونه پایه کوتاه میبافیم. بعد میریم توی این زنجیره که بین صدفیا هست، یعنی این 3 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره، 3 تا پایه بلند، 6 تا پایه بلند میبافیم. این 1 این 2 3 4 5 اینم 6 تا. بعد میریم روی این پایه بلندی که بین این صدفیا هست، بین اینا یه دونه پایه کوتاه میبافیم. دوباره میریم تو این 2 تا زنجیره 6 تا پایه بلند میبافیم. 1 2 3 4 5 اینم ششمین پایه بلندمون. روی سر این پایه بلندم یه دونه پایه کوتاه میبافیم. دوباره اینجا 6 تا پایه بلند، اینجا یه دونه پایه کوتاه، 6 تا پایه بلند، یه دونه پایه کوتاه. اینو تا آخر رج ادامه میدیم. برای بافت این دیواره ببینید این دیواره اینطوریه. خب میریم هم دیگه این دیواره رو ببافیم. زنجیره که زدیم کارمون رو برگردوندیم، میایم همونجا یه دونه پایه کوتاه میبافیم و یه دونه زنجیره که در حکم یه پایه بلنده. بعد میایم ببینید از این قسمت به دست من توجه کنید، نخ سر قلاب از این قسمت وارد میشیم. ببینید یه بار دیگه از اینجا وارد میشیم و یه پایه بلند میبافیم. در حقیقت داریم پایه برجسته میبافیم. دوباره نخ سر قلاب میایم از این قسمت بعدی، ببینید این دونه از اینجا وارد میشیم، از اینجا بیرون میاریم قلابمون رو و پایه بلند برجسته میبافیم. دوباره نخ سر قلاب میایم بعدی، ببینید اینجا این قسمت از اینجا وارد میشیم، از اینجا قلاب رو بیرون میاریم و پایه برجسته میبافیم. این باعث میشه که دیواره تشکیل بشه. دوباره نخ سر قلاب از این قسمت قلاب رو وارد میکنیم و از این قسمت خارج میکنیم و پایه برجسته میبافیم. دوباره میریم روی بعدی، ببینید روی هر کدوم از اینا تک تک باید انجام بدیم.
یه دونه پایه برجسته ببافیم. میریم روی بعدی. این کار رو انجام میدیم و اینجا ببینید روی تک تک اینا میبافیم. از اینجا قلاب رو وارد میکنیم، از قسمت دیگه بیرون میاریم. دوباره میریم اینجا و این قسمت و دوباره اینجا. همونطور که گفتم روی تک تک اینا پایه بلند برجسته میبافیم. ببینید کارمون اینطوری میشه. یه حالت دیوار مانند تشکیل میشه. این کار رو تا آخر رج ادامه میدیم. 2 تا از این تیکه ها رو باید دیواره براش ببافیم که من گفتم یکیشو بافتم، این دومیه. میریم این دیواره رو هم تموم میکنیم و برمیگردیم. خب دوستان، بافت دیواره به پایان رسید. البته این دیواره هم اختیاریه، میتونید دیواره هم نبافید توی این 2 قسمت و بدون دیواره به هم دیگه وصل کنید. ولی این بافت دیواره باعث میشه که کیفمون یه حالت عمق بگیره و بیشتر بتونیم توش وسیله جا بذاریم. خب وقتی که کارمون رو تموم کردیم، نخمون رو کات میکنیم، ولی یه قسمتش یه خورده نخ اضافی میذاریم برای اتصال. خب 2 تا پشت کار رو میذاریم روی هم دیگه. این قسمت جلوی کاره، این قسمت هم ببینید قسمت جلوی کار. این 2 تا پشتن که به هم دیگه وصل میشه. میایم برای اتصال. ببینید این لوپ داخلی از این قسمت و لوپ داخلی از این قسمت رو میگیریم. بعد نخ سر قلاب از این 2 تا بیرون میاریم. دوباره میریم بعدی. لوپ داخلی از این قسمت، لوپ داخلی هم از این قسمت میگیریم، نخ سر قلاب و از همشون بیرون میاریم. ببینید 1 2 3 تا نخ سر قلابه میگیریم و از همشون بیرون میاریم. دوباره میریم بعدی. لوپ داخلی از این قسمت، لوپ داخلی هم از این قسمت میگیریم. 1 2 3 تا نخ سر قلابه، نخ میندازیم سر قلاب و از همشون بیرون میاریم. دوباره میریم بعدی. دونه بدون این کار رو باید انجام بدیم. ببینید لوپ داخلی از این قسمت، لوپ داخلی هم از این قسمت میگیریم، نخ رو میندازیم سر قلاب و از همشون بیرون میاریم. دوباره میریم بعدی. خب بعدی لوپ داخلی از این قسمت، لوپ داخلی از این قسمت رو میگیریم، نخ سر قلاب و از همشون بیرون میاریم. ببینید یه حالت گندمی طور به خودش میگیره. دوباره این از این قسمت، اینم از این قسمت میگیریم، نخ رو میندازیم سر قلاب و از همشون بیرون میاریم. یکی دیگه انجام بدیم. اینو میگیریم، اینو هم میگیریم از این قسمت، نخ سر قلاب و از همشون بیرون میاریم. این نخ رو هم برای اینکه نخلمون رو محکم یا شل کنیم میتونیم بکشیمش. دوباره این از اینجا، اینم از این قسمت میگیریم، نخ رو میندازیم سر قلاب و از همشون
بیرون میاریم. این از اینجا، اینم از لوپ داخلی طرف مقابل میگیریم و بیرون میاریم. اینم شکل کارمون. اینو دور تا دور باید انجام میدیم. میریم کارمون رو انجام میدیم و بعد میریم برای وصل قسمت سوم کارمون. خب دوستان، کیفمون رو به هم دیگه وصل کردیم. الان بدون اینکه نخمون رو قطع کنیم باید یه دور این قسمت ها دورگیری بشه. پس میایم چی کار میکنیم؟ ببینید اینجاهایی که این قسمت ها یه دونه پایه کوتاه میزنیم، روی سر این پایه ها هم یه دونه پایه کوتاه میبافیم. این دورگیری برای اینکه یک دست و تمیز بشه کارمون. اینجایی که پایه بلند هست باید 2 تا پایه کوتاه ببافیم. این یک، این دو. دوباره روی سر این قسمت ها که سوراخ هست یه دونه پایه کوتاه. ببینید اینجا که پایه بلنده 2 تا پایه کوتاه می بافیم. 1 2. دوباره این قسمت این سوراخ یه دونه پایه کوتاه. این قسمت هم 2 تا پایه کوتاه. 1 2. اینجا توی این سوراخ یه دونه، اینجا یه دونه. روی سر این پایه کوتاه هم هر کدوم یه دونه پایه کوتاه می بافیم. می بافیم تا برسیم به این قسمت. ببینید رسیدیم به این قسمت. اینجا هم دوباره یه دونه پایه کوتاه، اینجا 2 تا. هر جا دیدیم که فاصله زیاد و پایه بلنده 2 تا می بافیم. دوباره روی این سوراخ یه دونه، اینجا یه دونه. این قسمت یه دونه، اینجا 2 تا. الگوی خاصی نداره، فقط هر جا که پایه بلند باشه فاصله بیشتر باشه 2 تا توی سوراخ‌هاش یکی. ببینید اینجا یه دونه میزنیم. این قسمت هم 2 تا. اینجا یه دونه، اینجا 1 2. 2 تا. اینجا یه دونه. این قسمت هم یه دونه، اینجا هم یکی، اینجا هم یه دونه و اینجا 1 2. دوباره این قسمت یه دونه، اینجا 2 تا. همینطور این طرفش هم مثل طرف قبل دورگیریمون رو انجام میدیم. این برای که کارمون یک دست و تمیز بشه. خب میریم دورگیریمون رو انجام میدیم. الان بعدش میایم برای بافت رویه کارمون. خب دوستان، کیفمون گفتیم که یه رویه هم داره که میاد روی این قرار میگیره به عنوان در این کیفمون. دوباره میایم شروع میکنیم به زنجیره زدن مثل همون ابتدای کار. یه گره خف و 7 تا زنجیره. 1 2 3 4 5 6 و 7.
بس میزنیم توی این اولی 3 تا زنجیره میزنیم 1 2 3 و همینجا توی این دایره 14 تا پایه بلند میبافیم که با این بشه 15 تا انجام میدیم و برمیگردیم. خب ببخشید 15 تا بافتیم. الان میایم و بس میزنیم به سومین زنجیره. این رج 2 تایی، یعنی این 15 تا تبدیل میشه به 30 تا، یعنی روی هر پایه 2 تا پایه ما میبافیم. بافت قسمت سوم هم مثل همینه، فقط اینکه یه دایره کامل ما باید ببافیم. یه تفاوت‌های ریزی داره که من اینو بهتون این آموزش میدم. پس رج دومم میایم روی هر پایه 2 تا میبافیم که تبدیل بشه به 30 تا. خب این 15 تا تبدیل شد به 30 تا. الان میایم و بستمون رو روی زنجیره سوم میزنیم. رج 3 هستیم. 3 تا زنجیره به اضافه یه زنجیره برای فاصله. روی هر کدوم از این پایه ها یه پایه بلند میبافیم. یه زنجیره فاصله، دوباره میریم رو پایه بعدی، یه دونه پایه بلند، یه زنجیره، یه پایه بلند. دقیقاً مثل همون بدنه که 2 تا بدنه بافتیم. میریم تا انتها ادامه میدیم و برمیگردیم. خب به پایان رج رسیدیم. الان میایم بست میزنیم روی سومین زنجیره. دوباره بست میزنیم که به این فضا برسیم. این رج 4 هست. خب 3 تا زنجیره برای شروع. توی هر فضا باید 2 تا پایه بلند ببافیم. اون 3 تا زنجیره که حکم پایه بلند اولمون رو داره، میریم تو هر کدوم از این فضاها 2 تا پایه بلند میبافیم. 1 2. فضای بعدی هم 2 تا. فضای بعدی هم 2 تا. تو هر کدومش 2 تا میبافیم تا آخر رج و برمیگردیم. خب به پایان رج 4 رسیدیم. الان میخوایم رج 5 رو با هم دیگه شروع کنیم. این رجیه که با فرق میکنه با اون 2 تا تیکه قبلی. میایم اینجا یه دونه پای کوتاه میبافیم. ببینید الان یه دونه پای کوتاه 3 تای دیگه هم میبافیم که بشه 4 تا. این 2، این 3، اینم 4. پنجمی 2 تا میبافیم، یعنی 4 تا تک یه 2 تایی. توی اون تکه‌های قبلی می اومدیم و 12 تا میشمردیم، از این ور چیز میکردیم، مارکر میزدیم، ولی الان دیگه نه. 4 تا تک جفتی. دوباره 4 تا تک 2 3 4. 4 تا تک بعدی جفتی. 1 2. تا آخر رج همین کار رو انجام میدیم. 4 تا تک یه دونه جفتی. میریم میبافیم و برمیگردیم. خب رج 5 رو هم تموم کردیم. الان میخوایم رج 6 رو شروع کنیم. ببین بستمون رو که زدیم همونجا میایم یه پایه کوتاه میبافیم. این نخش خود خشک و یه زنجیره میزنیم که حکم یک پایه بلند رو داره برای ما. یه زنجیره هم به عنوان فاصله نخ دور قلاب یه پایه رد میکنیم، توی پایه بعدی پایه بلند میبافیم. دوباره یه زنجیره، یه پایه رد میکنیم، پایه بعدی پایه بلند، یه زنجیره، یه پایه رد، پایه بعدی پایه بلند. اینو تا آخر رجمون ادامه میدیم.
خب این رچ هم به پایان رسید. بستمون رو زدیم. الان میام بین این حفره یه دونه پایه کوتاه و روی اینا هم یه دونه پایه کوتاه. ببینید اینجا هستیم. اینو که بافتیم الان اینجا هستیم. دوباره بین این حفره ها یه پایه کوتاه و روی اینا هم یه دونه پایه کوتاه میبافیم. اینا اشکالی نداره که داره یه خورده جمع میشه، بعد با اتو بخار کاملا باز میشه. دوباره روی این پایه ها یه دونه پایه کوتاه، توی این حفره ها هم یه دونه پایه کوتاه. این رچ هستیم. بقیه رچ ها هم یعنی 8 و 9 و 10 و اینا هم عین بافت قبلیمون، یعنی میتونین به اون مراجعه کنین و ببافین. تنها فرقی که داره این دیگه دیواره روی این قسمت نمیبافیم. پس اینو میریم تکمیل میکنیم بدون دیواره. رچ آخر یعنی که دیواره بود اونو نمیبافیم. میریم اینو تکمیل میکنیم و برمیگردیم. خب دوستان عزیزم، این دوتا رو به هم دیگه وصل کردیم. اینم قسمت سومشه که من یه دور تا دورش رو به صورت شلال بافتم برای محکم کاری. الان میخوایم این قسمت سوم رو وصل کنیم به کیفمون. ببینید میتونیم کامل روی کیف بذاریم، این سلیقه‌ایه. یا اینکه مثلا من میخوام حدوداً روی این قسمت باشه. پس میایم این رو فیکس میکنیم، این قسمت جلو. پشت رو ببینید میایم با یه مارکر قشنگ وصل میکنیم که ثابت بمونه این قسمت هم جلوه. پس این قسمت رو میریم با چند تا مارکر فیکس میکنیم. خب دوستان ببینید این قسمت رو فیکس کردیم. الان یه سوزن و نخ میاریم، اینجا قسمت جلوش میشه، اینم قسمت پشت کارمون هست که باید این قسمت به این لایه دوخته بشه. با سوزن و نخ میایم سوزن و نخمون رو از اینجا وارد میکنیم، از این قسمت تا این قسمت باید دوخته بشه. این سوزن و نخ رو وارد میکنیم. و از این قسمت میاریم بیرون. دوباره ببینید به صورت کوک ساده از اینجا میبریم داخل و از این قسمت میاریم بیرون. اول کار چند تا کوک میزنیم که کامل محکم بشه کارمون. پس دوباره میام از این قسمت وارد میشیم. برای محکم کاری باید چند تا کوک بزنیم اول کارمون. خب میایم از این قسمت دوباره وارد میشیم. دوباره از اینجا سوزنمون رو میاریم داخل و از این قسمت میبریم داخل. دور تا دورش باید بدوزیم ما. دوباره اینو بیرون میاریم. از اینجا میبریم داخل. و از اینجا کوک میزنیم.
باید یه خورده حوصله به خرج بدیم و با دقت کارمون رو انجام بدیم. دور تا دور رو میدوزیم. خب دیگه از کارمون چی مونده که بخوایم بگیم؟ وصل این حلقه ها به این قسمت که اینو دوباره با سوزن و نخ میدوزیم. خب این حلقه هم که گفتیم جاش اختیاریه، این هر جا دوست داشتیم با سوزن و نخ میدوزیم. بعد با یه بندینک که من حدوداً الان 20 تا زنجیره زدم، این اول و آخرش رو به هم دیگه وصل میکنیم. مقدار نخ هم میذاریم برای دوختش. با سوزن و نخ به هر قسمتی که خودمون دوست داشتیم وصل میکنیم که اینطوری بعداً بشه به این وصل بشه. میتونیم از این مگنت ها هم برای وصل این درب استفاده کنیم. ببینید اینجا مگنت هم میتونیم بذاریم که با سوزن و نخ دوباره این مگنت ها دوخته میشه. پس این دیگه کاملا سلیقه‌ایه. خب برای بند کیفمون اگه بخوایم این مدلی ببافیم، میایم و یه گره میزنیم و 2 تا زنجیره، 1 2 میریم تو زنجیره اولی که زدیم یه دونه پای کوتاه میبافیم، کار رو برمیگردونیم. اینجا یه نخ هست که میگیریمش بیرون میاریم و پای کوتاه میزنیم، دوباره کار رو برمیگردونیم، پای کوتاه، دوباره برمیگردونیم، نخ رو از این قسمت بیرون میاریم و پای کوتاه میبافیم، دوباره برمیگردونیم، پای کوتاه، برمیگردونیم و پایه کوتاه. اینو ادامه میدیم تا به اندازه مورد نظرمون که من حدوداً 100 سانتی متر بافتم و بعد از داخل به این قسمت و این قسمت وصل میکنیم. یه مقدار نخ هم انتهاش آزاد میذاریم. خب اینم از بافت کیف صدفی قشنگمون. ممنون که با من همراه بودید. امیدوارم که ببافید و لذت ببرید.